everybody، حالتون چطوره؟ مرسی که بیننده و شنونده چنل یوتیوب رارالند هستید. من رارا هم و در این ولاگ میخوام درباره تاثیرات ماه کامل لئو یا اسنومون یا استرمون صحبت کنم که روز چهارشنبه 24 بهمن 12 فوریه اتفاق افتاد و تاثیراتش تا 2 هفته ادامه داره. اگر بعد از اون 2 هفته دارید این ویدیو رو میبینید حتما گوش بکنید، به خاطر اینکه یه زمانهایی با توجه به حرکت سیاره یا ماه گرفتگی چیزی ما یک فلش بکی ممکنه توی زندگیمون داشته باشیم و یک ماه کامل، ماه نو یا یه تاریخی که بخشی از زندگی ما، خانه ای از چارت ما درگیر شده رو باید مرور بکنیم. بنابراین این کمک میکنه که شما اطلاع داشته باشین توی اون فلش بک و اذیت نشید. من متوجه شدم شما هوروسکوپ براتون خیلی جذابه، برای همین سعی میکنم که هوروسکوپ ها رو زیاد کنم در کنار مفاهیم، چون واقعا مفاهیم رو نمیشه حذف کرد. من متوجه شدم که از منابعی شاید برای خوشحالی مردم اطلاعات یه مقدار اشتباه به اشتراک گذاشته شده، برای همین گاردها نسبت به واقعیت یک سری مفهوم که با سلیقه یا مزاج شخص اون موقع سازگار نیست مطرح میشه گارد میگیرم، ولی من میگذارم ولو این که ناخوشایند باشه. دیفالت آسترولوژی که من میگم آسترولوژی غربی هست، ولی اگر نکته‌ای در آسترولوژی شرقی مطرح بشه، من با ذکر این که در آسترولوژی شرقی چنین آمده اون رو حتما توضیح میدم. ماه کامل زمانی اتفاق میفته که ماه و خورشید در یک راستا قرار میگیرن و سطح ماه به طور کامل غرق در نور میشه. امیدوارم به حرفام گوش کنید و بعد در تنهاییتون بهش فکر کنید. حرفای من شعار نیست و فراموش نکنید که نجات دهنده در آینه است. وانگ، اخترشناس و مشاور معنوی، درباره این ماه کامل گفته که این ماه کامل لحظه درخشان و دگرگون کننده است که ما رو فرا میخونه تا آتش و اصالت درونی خودمون رو در آغوش بگیریم. پس این جسارت رو به ما میده که به مرحله بعدی زندگیمون سفر کنیم. این ماه کامل ماهی هست که به ما میگه باید خودمون رو بیان کنیم. این یادآوری کیهانیه که باید بدرخشیم، نه اینکه کم نور باقی بمونیم. این ماه کامل از ما میخواد که ترس از شکست رو رها کنیم و به حقیقت توانایی هامون اعتماد کنیم. وقت اون رسیده روح اون کودک بی‌پروا رو که خورشید در دست داره پس بگیریم و با عشقی که همیشه در ما بوده بدرخشیم. حتی اگر طوفان‌های زندگی نور رو از ما پنهان کرده باشه. بنابراین این ماه کامل به ما یادآوری میکنه خورشید واقعا ناپدید نخواهد شد، فقط منتظر لحظه‌ای هست تا دوباره طلوع کنه. این احتمال وجود داره که خیلی نکات مثبتی درباره این ماه کامل نشنیده باشید، اما بیایید مرور بکنیم انرژی های جاری رو. این ماه کامل که در لئو اتفاق افتاده انرژی پر جنب و جوش و جسورانه ای داره و ما رو متوجه خلاقیت و شجاعت درونمون میکنه. تأثیر لئو در این ماه کامل اینطوری نیست که راه ها رو روشن کنه،
بلکه از ما میخواد واقعا که وارد کانون توجه زندگیمون بشیم و با اعتماد به نفس شروع کنیم به بیان خودمون. همسویی ماه در لئو و خورشید در آکواریوس تنشی بین بیان شخصی و آرمان‌های جمعی ممکنه که ایجاد بکنه. این ماه کامل پر از غیر منتظر است. چرا؟ چون در غیر منتظره ها همیشه پای یک اورانوس در میان است. این ماه کامل چند تا اسکوئر داره، 2-3 تا اسکوئر هستن که الان یه مروری روشون میکنیم رو انرژیاشون. یکی اسکوئر خورشید و اورانوس هست که اون چیزی که براتون دیگه کار نمیکنه رو خیلی بد بهتون نشون میده. میتونه یک طرز فکر باشه، یک روال باشه، یه رابطه‌ای باشه که به نخ رسیده، حالا هرچی. اورانوس الان در تارس قرار داره. نشان دارایی ها، ملک، پول، آنچه که برای شما ارزشمنده. اورانوس اوسیانگره و در تارس روی چیزی اوسیان میکنه که برای شما مهمه. پول هاتون، املاکتون، داراییاتون، آرامشتون. کلانتر اگر نگاه بکنیم میتونه در بازارهای مالی به صورت کلی بی‌ثباتی ایجاد بکنه. همچنین اورانوس میاد نوری بر فردیت شخص میتابونه و این پررنگ شدن فردیت آدم‌ها رو جسور میکنه. ممکنه متوجه بشید میل به جلو رفتن دارید، به روشی منحصر به فرد که در اون شما کاملا خودتون هستید و اینجا هست که با تفکر جمعی که آکواریوس خورشید الان توی اون قرار داره دچار تعارض‌هایی خواهید شد. به طور کلی رفتارهای شورشی یا حتی هرج و مرج در این دوره میتونه زیاد بشه. این شورش یا حتی جریان میتونه بر بستر فناوری یا نوآوری هم باشه. این رو در نظر داشته باشید که در این دوره رویکرد رادیکال بر رویکرد محافظه‌کارانه غالب خواهد بود. در کل این گذر میتونه یک پایان ناگهانی، یک افشاگری تکان دهنده یا یک تغییر لحظه آخری به همراه بیاره و مسیر کاملا جدیدی ایجاد بکنه به طرز باور نکردنی. اگر جویای این هستید که بدونید بلایای طبیعی چطور خواهد بود، خب اورانوس در تارس نشان خاک هستش دیگه، میتونه زلزله بده، یعنی احتمال زلزله رو شدت میده، حالا الزاما نه. و اینکه چون این ماه کامل در درجه 24 اتفاق میفته و درجه 24 نشانه برای نشان پایسیس هست، اشاره داره به آب. پایسیس نشان آب هست. آب گرفتگی، سیل، باران‌های سیل‌آسا میتونه اتفاق بیفتن. ممکنه درگیری‌هایی در آب اتفاق بیفته، اخباری در آب باشه، حتی مثل مرگ مهاجرهای غیرقانونی که متاسفانه بارها و بارها شنیدیم که غرق شدن، و یا انتقال سلاح‌هایی از طریق آب باشه، همچین چیزهایی محتمل.
اسکوئر ماه و اورانوس خیلی زیاد روی خلق و خو تاثیر میگذاره و نوسانات خلقی ایجاد میکنه. حتی میتونه بهتون یک بیداری عاطفی بده که باعث چرخش ناگهانیتون بشه. و تی اسکوئر بین مرکوری و اورانوس شرایطی هست که حقایق رو آشکار میکنه. انرژی این مربع یک بازنگری جدی به همراه داره. شاید صحبت‌های ناخوشایندی رو بشنوید، اخبار ناخوشایندی به گوشمون برسه، یا شاهد ارتباطات خوبی نباشیم، مشخص بشن که ذات خوبی اون رابطه نداشته و همچنین با افشاگری هایی مواجه بشیم. کلاً این انرژی از وضوح و حقیقت صحبت میکنه. شوک‌های ذهنی محتمل هست. مسائل مربوط به پول، اموال یا حتی بقا در کانون توجه هستن و باید هوشیار باشید خیلی زیاد و آماده پذیرش حقیقتی جدید باشید. پیشنهاد میکنم در این دوره خیلی وارد مذاکرات جدی و سرنوشت ساز نشید. از اونجایی که بین ماه و مرکوری هم یک اپوزیشن هست، ممکنه که شما از نظر احساسی خیلی به هم بریزین و آشفتگی بهتون بده. در نهایت این احتمال وجود داره که با یک سری چالش مواجه بشید که مجبور بشید زندگیتون رو باز تعریف کنید، تغییراتی رو به وجود بیارید ولو سخت و ناخواسته، و برای این تغییر یا در راستای این تغییر احتمالاً دست به دامن فناوری و نوآوری شاید بشید، چون اورانوس این وسط شما رو مجبور میکنه که از الگوهای قدیمی فاصله بگیریم و مدرن باشید. این وسط مارس برگشتی در کنسر با ساترن در ماهی یک تراین رو تشکیل میدن که به ما یادآوری میکنن قدرت واقعی در یک لحظه نیست، بلکه در پیگیری آروم و مداوم هست و نظمی که شما در زندگیتون دارید. پس منظم و منضبط بمونید. همچنین تراین خورشید و ژوپیتر میتونه برکت رو از طریق ایجاد فرصت‌های خاص برای افراد به ارمغان بیاره. ببینید، من در هوروسکوپ 2025 که مروری بر جهان بود گفتم که ترازهای سیاره‌ای الان بسیار شبیه سالهای 1940 تا 1950 هست. پس تأثیرهایی بر سرنوشت قدرت‌ها یا افرادی که در قدرت هستند در این دوره خیلی زیاد هست. مثلا الان همزمان با این ماه کامل ماه کانجنکشن داره با رگولوس که یک فیکس استار هستش که میتونه تغییری در سرنوشت قدرت‌ها یا اهل قدرت ایجاد بکنه. در ادامه ما اپوزیشن مرکوری و سرس رو داریم که این تنش‌های عاطفی رو خیلی زیاد میکنه. سوء تفاهم‌هایی رو ممکنه مخصوصا در محیط‌های اجتماعی به وجود بیاره. تنگ نظری، پیش داوری و نژاد پرستی رو بسیار زیاد تحریک میکنه و انرژیشو افزایش میده و موضوعاتی حول زنان، بحران غذا و محیط زیست در کانون توجه قرار میگیرن. صبوری بسیار زیادی در این دوره پیشنهاد میشه
سعی کنید متمرکز باشید بر موضوعات و منافع مشترک. اینطوری میتونید جو رو آروم بکنید. اما تراین ماه و کایرن خیلی زیاد به خودشناسی کمک میکنه، اینطور که شما رو با بخش‌های آسیب دیدتون مواجه میکنه و شما مجبور میشید روی بهبود و رشد شخصیتون بیشتر و جدی‌تر متمرکز بشید. اینطوریه که ما یک دوره تغییر داریم. همه ما باید تغییر بکنیم، جامعه باید تغییر بکنه. این فقط شامل مایی که در ایران هستیم نیست، همه جوامع این تغییرات رو تجربه میکنن. بعضیا به صورت چالش برانگیز، ممکنه با درگیری باشه، بعضیا به صورت یک جریان آروم و کاملا مسالمت آمیز یا خیلی روشنفکرانه. در نهایت این یک دوره گذار هستش و ما باید خیلی روی خودمون متمرکز باشیم، چون اگر ما خوب باشیم میتونیم جامعهمون رو تغییر بدیم. حالا بریم ببینیم که چه تأثیری این ماه کامل روی 12 نشان زودیاک داره. ایریس ها، این ماه کامل خانه شماره 5 شما رو تحت تاثیر قرار میده. خانه بیان خلاقانه، سرگرمی و بازی، کودک درون و حتی فرزند اول. به نظر میاد که شما 2 هفته پر جنب و جوش و پویا رو دارید. غرق در پروژه ها یا سرگرمی هاتون میشین، یا اگر نیستین نشدید بهتون پیشنهاد میکنم که به علایقتون بیشتر توجه بکنید، به علایق یا سرگرمی هایی که حال کودک درونتون رو خوب میکنه بپردازید. نکته: اگر بچه دارید، مخصوصا چند تا، به خواسته ها، به سرگرمی های بچه اولتون توجه بکنید. اگر خبر ندارید ازش، پیگیر بشید و همراهی کنید باهاش، چون این دوره‌ایه که احتمالاً بچه اولتون به حضور شما، به توجه شما به این موضوعات نیاز داره. در روابط کمی گرمتر خواهید شد. اگر با کسی در رابطه نیستید، شرایط آشنایی و ارتباط پیش میاد و سعی کنید در هر ارتباطی، چه کاری چه احساسی، خودتون رو آنچه که هستید بدون سانسور، بدون سرکوب و بدون نگرانی معرفی و بروز بدید. هر سوء تفاهمی رو با صحبت کردن حل کنید. ازش نگذرید و تسلیمش نشید. حلش کنید. احتمال اینکه در حلقه های ارتباطیتون تغییرات چشمگیری اتفاق بیفته هست. پس بپذیرید این تغییرات رو. آرس ها، این ماه کامل خانه شماره 4 شما رو تحت تاثیر قرار میده. خانه خانواده، امنیت عاطفی، الگوهای اجدادی، ریشه ها و هر چیزی که به چارچوب خانه و خانواده و نیاکانتون برمیگرده، به امنیت احساسی و عاطفیتون برمیگرده. به نظر میاد 2 هفته آینده موضوعات خانه و خانواده و پایه های زندگی و پیوندهای عاطفیتون خیلی براتون پررنگ و روشن‌تر میشه. حتی اگر نقاطی گیر و گور بوده یا تاریک بوده براتون کاملا روشن میشه. یک مرور بر رویدادهای خانوادگی و تصمیماتی که برای ایجاد تغییرات در موقعیت خانه و خانواده باید گرفته بشه انجام میشه. امنیت عاطفی در اولویت قرار میگیره. بنابراین درباره نیازها و خواسته های عاطفیتون صحبت های واضح و شفافتری انجام میدین. یک سری افشاگری ها
در کانون خانواده یا فامیل احتمالاً رخ میده و یک سری سوء تفاهم ها ممکنه که به وجود بیاد. بنابراین بهتون پیشنهاد میکنم که انعطاف پذیر باشید و به آدم ها خوب و با دقت گوش کنید. اگر فضای صمیمی خانواده از بین رفته، این شما هستید که میتونید دوباره احیاش کنید. ممکنه فکر مستقل شدن به سرتون بزنه که درباره این موضوع خیلی جدی توی خانواده صحبت میشه. در کنار این موضوع شغل و درآمدتون هم مطرح میشه. بنابراین خودتون رو برای صحبت‌های جدی آماده کنید. جمینای ها، این ماه کامل خانه شماره 3 شما رو تحت تاثیر قرار میده. خانه زبان، ارتباط، ادراک، آموزش، تغییرات ذهنی، نوشتن، تکنولوژی و حمل و نقل. انگار در 2 هفته آینده در موضوعات ارتباط و فعالیت‌های گروهی در مرکز توجه خواهید بود. ممکنه سفرهای کوتاه مدتی رو هم تجربه کنید و همچنین احتمال داره تغییرات یا اختلالاتی در کانال‌های ارتباطی شما رخ بده که مقداری عصبیتون میکنه. به خاطر اپوزیشن مرکوری حال سردرگمی و سوء تفاهم‌های کلامی بسیار محتمله. کلمات شما واقعیتی که شما تجربه میکنید رو شکل میده. حتی بیانش هم مهمه، با قدرت و اعتماد به نفس بالا، بدون اینکه تحت تاثیر واکنش ها قرار بگیرید. سعی بکنید خواسته هاتون رو با بهترین کلمات و نوع بیان شرح بدید. خوب گوش کنید. پذیرش، سازگاری و باز بودن در برابر دیدگاه‌های جدید و همچنین تمرین صبر در مکالمات برای شما بسیار مهمه. در این دوره باید روی اینها تمرکز کنید. کانسرها، این ماه کامل خانه شماره 2 شما رو تحت تاثیر قرار میده. خانه امور مالی، دارایی‌ها، ارزش‌ها، وام و قرض‌ها، خواسته‌های مادی، منابع و حتی ذهنیت فراوانی. نور این ماه کامل تابیده میشه بر مسائل مالی، ارزش‌های شخصی، دارایی‌های مادی شما تا 2 هفته آینده. توجه شما جلب میشه به این که دقیقاً چه چیزی از نظر امنیت و ارزش اهمیت داره. به هر حال تمرکز قابل توجهی روی مسائل مالی، فرصت‌های درآمدی، هزینه‌ها و سرمایه‌گذاری‌ها گذاشته میشه. شما باید سطح هوشیاریتون رو در امور مالی در این دوره خیلی بالا ببرید. با مربع ماه و اورانوس تغییر و تحولات مادی براتون وجود داره، پس باید آماده موارد نامتعارف باشید. اورانوس بهتون نوسان مالی میده. ممکنه از طریق هزینه‌های ناگهانی، تغییر در سطح درآمد و یا کانال‌های درآمدی ایجاد کنه. اینجاست که شما احتمالاً به سمت رها شدن از دیدگاه‌های سنتی میرید و شاید حتی در چیزی که نوآورانه باشه یا حتی مخاطره آمیز سرمایه گذاری بکنید. اپوزیشن مارس میتونه سوء تفاهم هایی رو در موضوعات مالی ایجاد بکنه، پس شفافیت در مبحث پول الزامیه. با تمام این احوال این یک دوره ارزشمند هست برای شما
برای باز تعریف ارزش هاتون و ارتقای استانداردهایی که توی زندگیتون دارید. لئوها، این ماه کامل خانه شماره 1 شما رو تحت تاثیر قرار میده. خانه خود، ایگو، هویت، آگاهی، ظاهر، بازآفرینی شخصی و اعتماد به نفس. این ماه کامل لحظه مهمی از سلف ایلومینیشن رو نشون میده، جایی که هویت شخصی، نفس و ظاهر شما طی 2 هفته آینده مورد توجه قرار میگیره. واقعا این ماه کامل مثل یک نورافکن میمونه که نورش میفته روی شما و مجبورتون میکنه به مراقبت از خودتون، پذیرش خودتون، توجه به ویژگی‌های منحصر به فردی که دارین و حتی تقدیر از خودتون. اعتماد به نفس بیشتری خواهید داشت و این آمادگی رو در خودتون میبینید که میتونید به خوبی وجودتون و حضورتون رو در حرفه یا رابطتون بروز بدید. مربع ماه و اورانوس میتونه نحوه این بروز رو تغییر بده یا حتی اهداف شخصیتون هم میتونه دستخوش تغییراتی بکنه. روش دسترسی به اهداف رو هم میتونه عوض بکنه و روش‌های حتی پرتنشی رو بهتون پیشنهاد بده. به هر حال اورانوس تحولات شگفت‌انگیزی رو در زندگی شخصی و تصویر عمومیتون به وجود میاره و در نهایت شما رو در یک دوره خودشناسی و حتی طغیان در برابر ظاهر، رفتار یا عاداتتون قرار میده. اپوزیشن مرکوری کمی مسائل رو پیچیده میکنه، مخصوصا در نحوه بیان خودتون یا بیان نیازهاتون ممکن سوء تفاهم‌هایی رو به وجود بیاره. الان زمان خوبی برای تمرکز بر رشد شخصی هست و تلاش کنید که از الگوهای قدیمی رها بشید. به خودتون وفادار باشید و در عین حال تغییراتی که برای شما مثبت هست رو بپذیرید. ویرگوها، این ماه کامل خانه شماره 12 شما رو تحت تاثیر قرار میده. خانه اسرار، رویاها، ترسها، شهود، ناخودآگاه و حتی خواسته های پنهان. 2 هفته آینده یک دوره درون‌نگری، پایان دادن و مواجهه با ناخودآگاه هست. این ماه کامل شما رو تشویق میکنه به درون خودتون رجوع کنید و چرخه های گذشته رو مرور کنید و بر اونها تأمل کنید. ممکنه جذب فعالیت هایی بشید که به بهبود و رشد روحیتون کمک میکنه. الان زمان بسیار خوبی هست برای رها کردن چیزهایی که دیگه براتون مفید نیستن، مثل عادتها، روابط. انرژی این دوره ممکنه کمی منزوی کننده باشه یا حس درونگرایی ایجاد کنه. شما با ترس‌های درونی یا جنبه‌های پنهان خودتون مواجه میشید. مربع ماه و اورانوس نشون میده بینش‌های درونی با تغییرات همراهن. شما در این دوره باید به درک و پذیرش عمیق‌تری از اسرار زندگی برسید. به هر حال اورانوس بیداری ناگهانی ایجاد میکنه در برابر چیزهایی که سرکوب یا نادیده گرفته شدن. این ممکنه به شکل تمایلی برای رهایی از زنجیرهای نامرئی یا پرداختن به مسائلی که در ناخودآگاه پنهان بودن ظاهر بشن. اپوزیشن مرکوری ممکنه که یک حال مبهمی رو ایجاد بکنه در هر چیزی، ارتباطات، تصمیم گیری ها و حتی همین پروسه بیداری ناگهانی که گفتم. ببینید ممکنه شما حتی ازدواج کرده باشید یا توی رابطه باشید
اما موضوع مهمی که این وسط هست پذیرش تنهاییه. پیشنهاد میکنم تمرین‌های ذهنی برای پذیرش این موضوع رو انجام بدید. بد نمیشه اگر یک دوره هم پاکسازی برای رهایی از گذشته انجام بدید. لیبراها، این ماه کامل خانه شماره 11 شما رو تحت تاثیر قرار میده. خانه جامعه، دوستی‌ها، تأثیرات اجتماعی، رسانه‌های اجتماعی، دیدگاه‌های بلند مدت و حتی آرزوها. در این 2 هفته موضوعات اجتماعی، جامعه‌تون یا حتی جامعه دوستیتون، ارتباطات و حتی رسانه‌های اجتماعیتون براتون خیلی پررنگ میشه. احتمالاً متوجه دیدگاه‌ها یا آرزوهاتون درباره اونها میشید. این ماه کامل شما رو تشویق میکنه به مشارکت در جامعه، فعالیت‌های گروهی و همچنین مجبورتون میکنه به بازنگری در آنچه از طریق ارتباطات یا رسانه‌های اجتماعی به دست میارید. ممکنه در گرد همایی شرکت بکنید یا برای دستیابی به اهداف مشترک با دیگران یک تلاشی رو انجام بدید. زمان بسیار خوبیه که شما لیبراها افراد همفکر با خودتون رو پیدا کنید و باهاشون در ارتباط باشید. مربع ماه و اورانوس ممکنه دوستی‌های غیر منتظره‌ای رو براتون ایجاد بکنه و حتی بعضی از روابط دوستی رو به چالش بکشه. نفوذ اورانوس تغییرات ناگهانی رو در حلقه اجتماعیتون ایجاد میکنه و این باعث میشه که شما از منطقه امنتون خارج بشید برای تعامل بیشتر. ممکنه از تکنولوژی استفاده بکنید برای دسترسی به آرزوهاتون یا حتی برای ایجاد ارتباطات دوستی. اپوزیشن مرکوری کمی ارتباطات رو پیچیده میکنه. واضح صحبت کنید. به هر حال این دوره زمانی هست برای باز تعریف جوامع ارتباطاتیتون تا در نهایت روح جمعی رو به گونه‌ای که هم رهایی بخش هم رضایت بخش باشه در آغوش بگیرید. با سازگار بودن نسبت به تغییر، ترازوها میتونن تحولات اجتماعی بالقوه رو برای رشد خودشون به فرصت تبدیل کنن. پس این زمان رو از دست ندید. اسکورپیوها، این ماه کامل خانه شماره 10 شما رو تحت تاثیر قرار میده. خانه شغل، قدرت، شهرت، رهبری، حرفه‌ای بودن. در 2 هفته آینده شغل، تصویر عمومی و شهرت شما احتمالاً خیلی مورد توجه قرار بگیره. انرژی این ماه کامل شما رو به سمت اوج در مسائل حرفه‌ایتون سوق میده، جایی که ممکنه دستاوردهای جاه طلبانه شما به ثمر بشینه و در عین حال شما رو مجبور کنه به گرفتن تصمیمات مهمی در مسیر شغلیتون. ممکنه تصویر عمومیتون پررنگ‌تر بشه و منجر به پذیرش نقش رهبری بشید. با این حال مربع ماه و اورانوس اختلالات ناگهانی شغلی رو نشون میده. ممکنه به شکل غیر منتظره‌ای تغییر در شغلتون بدید یا تحولی در ساختارها ایجاد بکنید و یا حتی از فناوری و نوآوری در شغل و حرفتون کمک بگیرید، به شغلتون اضافه بکنید. این رو تأثیر اورانوس اینه که بی‌ثباتی ایجاد میکنه و شما رو از شغل‌های سنتی یا رویکردهای سنتی در شغلتون خارج میکنه
و اینطور میشه که شما مفهوم موفقیت رو باز تعریف خواهید کرد. شاید این نیاز رو پیدا کنید که فردیت خودتون رو در کار بروز بدید، که به نظر چندان هم بد نیست. اورانوس ممکنه تعارضاتی ایجاد کنه، اما احتمالاً پیشرفت هم بهتون میده توی کار. اپوزیشن مرکوری یه ذره ارتباطاتتون رو پیچیده میکنه، مخصوصا ارتباط با مدیر ارشدتون رو. دوره خوبی هست تا مسیر شغلیتون رو به سمت جدیدتر یا اصیلتر یا حتی اصولیتر هدایت کنید. با پذیرش تغییرات، پایبندی به دیدگاه‌ها و مدیریت هر گونه تلاطم ارتباطاتی شما میتونید فصل جدیدی رو در حرفتون شروع کنید. حواستون به این نکته ها باشه. ساجیتاریوس ها، این ماه کامل خانه شماره 9 شما رو تحت تاثیر قرار میده. خانه سفر، ایدئولوژی، قانون، آموزش عالی، معنویت، دین و فلسفه. احتمالاً موضوعات ماجراجویی، تحصیلات عالی، جستجو یا آموزش‌های فلسفی برای شما در 2 هفته آینده مهم و روشن خواهند شد. این ماه کامل شما رو دعوت میکنه به گسترش افق‌های خودتون، چه از طریق سفر، تحصیل یا شناخت سیستم‌های اعتقادی جدید. این زمان خوبی برای رشد فکری هست، جایی که ممکنه شما خودتون رو جذب فرهنگ‌ها، ایده‌ها و مسیرهای معنوی جدید ببینید. با توجه به مربع ماه و اورانوس، احتمال تغییرات ناگهانی در دیدگاه‌های شما یا برنامه تحصیلیتون وجود داره. ممکنه با اطلاعات غیرمنتظره‌ای مواجه بشین یا ممکنه با کسی آشنا بشین یا سر راهتون قرار بگیره که باورهای فعلی شما رو به چالش میکشه و شما رو به سمت درک گسترده‌تر یا غیر متعارفتری از جهان سوق میده. اورانوس هم میتونه به شکل تمایل به رهایی از تفکر سنتی یا ساختارهای آموزشی ظاهر بشه. احتمال سفرهای خارجی وجود داره، سفری که خودتون تصمیم میگیرید برید. ممکنه در موضوعی غرق بشید که همیشه مجذوبش بودید، اما به نظرتون خیلی دور از دسترس بوده. و اما اپوزیشن مرکوری مشکلاتی در جستجو کردن هاتون ایجاد میکنه و سوء تفاهم در انتقال یا دریافت مفاهیم یا فلسفه های جدید ایجاد میکنه. مهمه که با دقت گوش کنید و واضح بیان کنید تا از رخ دادن سوء تفاهم ها جلوگیری کنید. با این حال این دوره فرصتی برای رشد شما هست. با پذیرش اتفاقات غیرمنتظره و باز بودن نسبت به تغییر میتونید بینش‌هایی به دست بیارید که فلسفه زندگی شما رو غنی کنه. این خیلی مهمه که در این دوره دانش شما میتونه گسترش پیدا کنه و احتمالاً شما رو در مسیر جدیدی از یادگیری و ماجراجویی قرار بده. پس بهش دل بدید. کاپریکورن ها، این ماه کامل خانه شماره 8 شما رو تحت تاثیر قرار میده. خانه دگرگونی، پول دیگران، پول همسر، ارثیه، مرگ، چیزهایی که باید پشت سر گذاشته بشه. در این 2 هفته احتمالاً با مفهوم عمیق دگرگونی و منابع مالی مشترک کار زیادی دارید.
این ماه کامل شما رو میبره به بررسی عمق ارتباطات، مشارکت‌های مالی، مسائل مربوط به ارث و دارایی‌های مشترک. زمان مهمی هست برای اولویت بندی مسائل مهم مالی و نحوه مدیریت منابع مشترک. به هر حال وجود مربع ماه و اورانوس یک جریان پنهانی رو پیش بینی میکنه. ممکنه تغییرات ناگهانی در نحوه مدیریت یا درک امور مالی مشترک رو تجربه کنید. اورانوس شاید اختلالاتی ایجاد بکنه، اما روشنگری هم میده. شما رو مجبور میکنه تا از تفکرات یا سبک مشارکت‌های سنتی رها بشید. الگوهایی که دیگه براتون کارآمد نیستن. اپوزیشن مرکوری برای شما ممکنه سوء تفاهم‌ها یا چالش‌های ارتباطی به همراه بیاره یا حتی چالش‌هایی درباره موضوعات حساس زندگی شما. یعنی شما باید ببینید که الان موضوع حساس زندگی چیه در مقطعی که قرار داریم الان. با صبوری و واضح صحبت کردن این رو حل بکنید. این دوره بسیار خوبی برای دگرگونی به معنای واقعی کلمه هست. مواجه شدن با سایه ها، مرگ و دوباره برخاستن، تجدید هویت و توانمندسازی مجدد خودتون. آکواریوس ها، این ماه کامل خانه شماره 7 شما رو تحت تاثیر قرار میده. خانه روابط بلند مدت، روابط قانونی بلند مدت، شاید چیزی شبیه ازدواج، شرکای تجاری، دشمن ها، حتی مشارکت ها و تعاملات فرد به فرد شما در 2 هفته آینده در کانون توجه قرار داره. این ماه کامل بر نیاز به تعادل، هماهنگی، احتمالاً بسته شدن یا به اوج رسیدن مشارکت‌های موجود، چه شخصی چه حرفه‌ای تاکید میکنه. ممکنه خودتون رو در یک دوراهی ببینید و نیاز باشه به مسائل برابری، تعهد یا ماهیت تعهدهای موجود بپردازید. مربع ماه و اورانوس غافلگیری و آشفتگی به همراه میاره. روابط ممکنه دچار تغییرات ناگهانی بشن یا ممکنه با کسی آشنا بشین که روش‌های روتین ارتباطی شما با دیگران رو به چالش میکشه. اورانوس تمایل به آزادی در روابط رو زیاد میکنه یا حتی میتونه نحوه تعامل یا درک شرکا رو تغییر بده. شاید به سمت رهایی از مدل‌های سنتی ارتباطاتی بریم و مفهوم مشارکت رو باز تعریف کنید. اپوزیشن مرکوری در تعاملات سردرگمی و سوء تفاهم ایجاد میکنه. خوب گوش دادن و بیان واضح در جلوگیری و حل سوء تفاهم ها نقش مهمی میتونه داشته باشه. با این حال این دوره فرصتی منحصر به فرد به شما میده تا در روابط شراکتیتون از هر نوع خلاق و نوآور باشید. با تقویت گفتگوی باز و تمایل به سازگاری و پذیرش تغییر شما میتونید پیوندهاتون رو تقویت کنید. اتحادهای جدیدی شکل بدید و تعادل رو در مشارکت هاتون به وجود بیارید. پایسیس ها، این ماه کامل خانه شماره 6 شما رو تحت تاثیر قرار میده. خانه سلامتی، بهداشت، روتین روزانه، حیوان خانگی و کار، ورک.
من درباره شغل صحبت نمی کنم. واضحه که تا 2 هفته آینده روال روزانه شما، سلامتی و بهداشتتون، حیوان خونگیتون، که همه اینا رو شاید به صورت کلی بتونیم بگیم لایف استایل، این سبک زندگی خیلی مهم میشه. این ماه کامل شما رو تشویق میکنه که بر بهبود خودتون تمرکز کنید. عاداتتون رو بازنگری کنید یا رویکردهای مربوط به سلامتیتون رو بررسی کنید و تعادل رو در سرویس دهی به دیگران و مراقبت از خودتون برقرار کنید. بنابراین مسائل روزانه در کانون توجه قرار میگیره. احتمالاً شما به سمت ساده سازی زندگی حرکت کنید. رسیدگی به وضعیت سلامتی خودتون و حتی سلامت محل کارتون براتون اولویت میشه. مربع ماه و اورانوس احتمالاً در روتین شما اختلال به وجود میاره یا شاید حتی خودتون احساس کنید که نیاز دارید از این روال خارج بشین و آزادی بیشتری رو طلب میکنید و حتی تلاش میکنید که یه مقدار خلاقتر مسئولیت‌های محیط کار رو مدیریت بکنید. اورانوس بر جنبه‌های سلامت کار خیلی تاکید داره و ممکنه مسائل سلامتی و بهداشتی پیش بینی نشده ای رو ایجاد بکنه برای شما و این هیت رو به شما میده که نسبت به سلامتیتون آگاه تر باشید. اپوزیشن مرکوری میتونه یک سری ابهام در مسائل سلامتی به وجود بیاره. این موضوع سلامتی فقط ممکنه که درباره خودتون نباشه، میتونه اصلا درباره پتتون باشه. اگر حیوان خونگی دارین ممکنه که درگیر اون بشید و باید برای اون کارهایی انجام بدید و با توجه به تمام اتفاقهایی که میفته شما تغییراتی در سبک زندگیتون به وجود میارید. در نهایت این دوره خیلی خوبی هست برای بازبینی سلامتیتون، با گوش دادن به نیازهای بدنتون، توجه کردن به وضعیت سلامتتون، تغییر مثبت سبک زندگیتون، میتونید یک گام بزرگ برای موفقیت در موضوعات مختلف بردارید. چون میدونید بزرگترین دغدغه آدم سلامتیه. وقتی که داری به سختی تلاش میکنی برای اینکه به اهداف مالی برسی، برای اینکه بهترین رابطه رو داشته باشی، اگر سلامت نباشی نمیتونی ادامه بدی. پس به خودتون، به سلامتیتون، به سلامت روحتون خیلی توجه کنید. متشکرم که این ولاگ رو گوش دادید. امیدوارم به جنبه‌های مختلف زندگیتون دقت بیشتری داشته باشین. اگر فوکوس میره روی اون قسمت، شما هم تمرکز بگذارین، وقت و حوصله بگذارین تا بتونید اون جنبه رو ارتقا بدید و تیک دان اون مرحله رو بزنید و با خیال راحت برید و درس‌های دیگر رو پاس بکنید. همیشه خوب باشید.